هستم و این پلیتیک است ملت. برنامه‌ای برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. در زمانهای نچندان دوری اون آقا درباره اون آقا به اون آقا عرض کرد. من به اون آقا عرض کردم که این دیگه مخالفتی با شخص نیست، این سیلی خواهد خورد و طولی نکشید که سیلی را خورد. 25 سال بعد همون آقا دولت تعیین کرد و گفت من دولت تعیین میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم. 25 سال بعدش که ظاهراً به سیلی زنها و تو دهنی خورها خوش میگذشت، این یکی آقا تحت تعلیم مکتب این یکی آقا شروع کرد به این که همیشه جنجال میکنن، همیشه سعی میکنن، همیشه جنجال میکنن، همیشه سعی میکنن، همیشه هم تو دهنی میخورن. حالا کی؟ همین جمعه که میاد، همین جمعه که میاد. ملت ایران در روز همین جمعه‌ای که میاد یک سیلی سخت‌تر به چهره استکبار خواهد زد. حقیقتا این سیلی چی بود؟ حقیقتا این چی بود؟ حقیقتا انتخابات سیلی است. انتخابات سیلی است؟ چرا؟ به کی؟ چجوری؟ حقیقتا انتخابات سیلی است به چهره دشمنان این ملت. ما که دوست ملتیم، به آمریکا بگو، به انگلیس بگو، به صهیونیستا بگو، به نمیدونم به اونا بگو که به آمریکا، به انگلیس، به صهیونیست‌ها اونچنان مشتی به دهان همه اینها خواهد زد که باز هم اینها رو مبهوت کنه. خلاصه آقا جون، کشورهای استکباری و مداخله‌گران فضول در مسائل جمهوری اسلامی بدانند و که ما کتک خوردتیم. چی فکر کردی؟ سران کشورهای استکباری بدانند، سران کشورهای استکباری بدانند، مداخله‌گران فضول در مسائل جمهوری اسلامی بدانند. چی رو؟ ملت ایران بین خودشون اگر اختلاف هم داشته باشند، وقتی پای شما دشمنان ملت ایران به میان بیاد، همه با هم متحد میشوند، یک دست واحد، یک مشت محکم بر علیه شما میشوند. اینجوری هست داداش، اینجوری هست. ما در مقابل تهدید میکنیم، ما زامندار و این حرفا، خلاصه نفسکش و مسعود اینا. مسعود کیه؟ مسعود کیمیایی. مسعود ما در مقابل تهدید میکنیم، در مقابل تجاوز ما در مقابل تهدید میکنیم. هر کسی فکر تجاوز به جمهوری اسلامی ایران در مخیله اش خطور کند، باید خود را آماده دریافت سیلی‌های محکم و مشت‌های پولادین کند. کار یه روز و روز هم نیست. 30 سال تلاش میکنن از این اهرام استفاده کنن، تلاش میکنیم ما ای ایران 30 سال است که اونها تلاش میکنن از این اهرام علیه نظام جمهوری اسلامی استفاده کنند و 30 سال است که کارگران کشور ما چی داشت؟ 30 ساله چی؟ 30 سال است که کارگران کشور ما میزنن تو دهن. چی کار؟ خب بگو چی؟ و با این انتخابات بینی دشمنان رو هم بر خاک میمالیم. ما میمالیم 22 بهمن. یعنی مثل همون 22 بهمن اگر شما با همون شور انقلاب به میدان بیایید، مشت محکمی به دهان بدگویان و بدخواهان زدید و اینجوری شد که با تلاش شبانه روزی این آقا و سایر آقاها، انواع سیلی، مشت محکم، قلدروازی، مشت پولادین، کشیده نرماده بار بود نه؟ چک افسری مثلا و امثال هم در سطح
جامعه نهادینه شد و ما بعد از اینکه تونستیم پرچم دشمن رو بکشیم پایین، گزینه‌های یارو رو هم برداشتیم گذاشتیم زیر میز، به خاطر اینکه اولا مشت محکمی به دهن ابرقدرت‌ها، به خاطر اینکه اولا مشت محکمی به دهان ابرقدرت‌ها مخصوصا آمریکا بزنیم و به قول ایرانی‌ها تمام گزینه‌هایی که فعلا اوباما روی میز گذاشته ما به زیر میز بکشونیم. کم کم مشت سیلی از عرصه‌های خارجی رسید به این عرصه‌های داخلی خودمون اینجا زیر میز و حتی در عید سعید فطر. آقای گرامی داشت عید سعید فطر آماده نیست. عید سعید فطر آماده نیست. آقای گرامی داشت عید سعید فطر آماده نیست. این وسط هم مسجدم که خب سنگر است، باید ما سنگر رو حفظ کنیم ولو شده با سیلی و چک و لگد و نمیدونم از این هم. طوری شد که دیگه ملت تو اوقات فراغتشون پا میشن میرن مسجد برای زدن سیلی محکم به دشمن، با هم دیگه تمرین میکنن. کار به عرصه های میدانی هم رسید. اینجوری انتظار دارم داد و بیداد راه نندازن، نخوان نارضایتیشون رو با اینکه مثلا مردم ها علیه خودشون شورش کنن نباشه. حاضرین؟ جوری شد که دیگه حتی آمار رسمی هم منتشر کرد. آمار کتککاری تهرونی‌ها رو داشته باشیم. 89561 مورد بوده که از این تعداد 66% مرد و مابقی خانم بود. یعنی میشه روزی چند تا؟ یعنی روزی 250 تا کتککاری. این تازه آمار اونهاییه که درگیر شدن و پروندهم تشکیل دادن. تازه اینا به قول اون باباه مشتایی که آمار رسمیش موجوده. ما یه عالمه مشت وایرلس هم داریم ملت که هنوز هیچ آمارش ثبت نشده. مثلا دولت یه لایحه میفرسته مجلس با اکثریت آرا ردش میکنه که بزنه بابا تو دهن دولت، یا مثلا همون دولت تا میاد یک کمی آزادی بده یه عده خودجوش با اسپری میریزن پلم میکنن که بزنن تو پوز دولت. یا مثلا طرف 30 سال توی مملکت مثلا رئیس مجلس بوده، رئیس جمهور بوده، رئیس مجلس خبرگان بوده، فلان بوده، میره واسه ریاست جمهوری ثبت نام میکنه، بعد با مشت محکمی میزنن به سیلی صلاحیتش رد میکنن. اینجوری که بزنن با مشت محکمی به خودش و پسرش. بعدم اینا به اینا میگن مشت وایرلس. تازه خدا رو شکر که واسه خودی ها باید جواب بدی رو با خوبی داد. این مال خودی هاست. مال خودی هاست. ادفع بالتی هی احسن. خودی هاست. ولی با دشمنانمون جواب کلوخ انداز سنگ. آقا سنگ بزنید تو دهن اینها. جواب کلوخ انداز سنگ است. رد الحجر من حیث جا فان الشر لا یدفعه الا الشر. سنگ را از همون جا که آمده پرتاب کنید بزنید تو دهان اینها. قدرتی نیستن اینا. اینطوری عمل کنید محبوب ملت هم میشید. چطوری محبوب ملت بشید؟ زبونم لال روم به دیوار. اینطوری که آقای احمد خاتمی میفرمایند. وقتی رئیس جمهور امریکا دریوری میگه، رئیس جمهور ما محکم بزنه تو دهنش. رهبر میخواد تو دهنی بزنه، امام جمعه مشت انتخابات که خودش سیلی ملت. رئیس جمهور تو دهنی میزد، الان البته لبخند میزنه. معلم که خودش
مشت محکمی شد بر دهان هم شاگردی سلام. اسبهای پدر من که کره دلدل بودن. من خودم از شما چه پنون، همچین آدم راحتی نیستم. اگه زیاد حرف بزنید کف گرگی و اینا، اعصاب ندارم. بچه همون محلم، اینا همه میدونن اینجا. خلاصه اینکه اما گفتن تخم مرغ شتر دزد میشه. رهبری هم که بخواد سیلی بزنه به آمریکا، از شهروندش تو خیابون هم انتظار میره آقا دستی بکشه، قف فرمون برداره بزن تو سر همشهریش. اینجوریه. اینه داستان. برای جمع کنم زر نزن. برای بینیم بابا تو چی میگی؟ تو چی میگی؟ که تو حرف ما تو چی میگی؟ برای بینیم بابا. مرد حسابی تو چی میگی؟ مرد بگم. بینندگان عزیز، مشکلات تو مملکت زیاد شده، انتظار میره از آقای روحانی که جوابگو باشه. ایشون هم فکر کردی چی؟ هست. اومد توی تلویزیون و به همه ابهامات پاسخ صریح داد. آقای روحانی درباره بسته شدن روزنامه بهار و بستن و بعد باز شدن ابتکار و 7 نامه آسمان تعطیل شد و کلا آزادی مطبوعات. وقتی ازش سوال شد در جواب گفت ببینید سرمایه‌گذاری خارجی در جمهوری اسلامی ایران مورد اشتیاق همه اونهاست. بله. چقدر صریح به سوال دیدی؟ آقای روحانی جواب داد. درباره بند 350 اوین یادتونه گرفتن زدن همه رو فلان کردن نامردی و اینا. خبرنگار محترم ازشون سوال کرد و ایشون در جواب گفت ما وقتی تورم رو کاهش میدیم همه گیرشون میاد. خبرنگار از ایشون سوال کرد درباره حصر موسوی و اینا. الان موسوی بیمارستان رفته، ما هم الان بعد از برنامه میریم. آقای روحانی گفت کلید ما در اختیار مردم هست و تدبیر مردم، کمک مردم، حمایت مردم. خیلی صریح جواب داد. در مورد سانسور کتاب از ایشون سوال شد. در مورد آقای محمود دولت‌آبادی کتابش کلونل گفتن که بیرون میاد نمیاد. ایشون در جواب گفت شاید هم برخی از جوانهای ما میخوان برنامه ورزش ببینن، میخوان برنامه ما زودتر ختم بشه. دلار گرون شد، بنزین گرون شد. خبرنگار محترم ازشون سوال کرد شما برنامه چیه؟ آقای روحانی برنامه‌اش رو توضیح داد و به همه چی جواب داد و گفت عربستان هم از طرف ما مانعی نیست. ما مشکل با عربستان با ایران خیلی مشکلی نداره. مشکل اونها برای راجع به تیم ملی کیروش گفت گرم کن نداره. از آقای روحانی جواب سوال شد. ایشون قاطعانه گفت که 1000 میلیارد تومان ما امسال به نظام سلامت کمک میکنیم و مردم هم در خرید دارو خودشون، هم در مراجعه به بیمارستان، هم خدای نکرده در بس. در مورد ریچارد فرای گفت من هم به اقتصاد خوشبینم و به رونق اقتصادی که امسال سال رونق اقتصادی است. درباره بازگشت ایرانی‌های خارج از کشور آقای روحانی همه ما باید به بزرگانمون احترام بکنیم. بزرگها را شکستن هنر نیست. در مورد ابوطالبی که میخواست بره سازمان ملل گفت بلوچ و زابلی و سیستانی کنار هم هستند، واقعا برادرانه در کنار هم هستند. در مورد حقوق بشر، آزادی بیان و نشریات، حقوق زنان و اقلیت‌ها، آزادی فعالیت سیاسی و حق انتقاد آقای روحانی گفت باید یادمون باشه که ما زیر پرچم رهبری انقلاب هستیم، به ولایت فقیه باید احترام بکنیم. همه ما باید به بزرگانمون احترام بکنیم. مورد مستند روحانی گفت این یک بیماری که در حال خونریزی شدید بود. مورد سرنوشت بابک زنجانی این هم برای محیط زیست مفیده، هم برای مخارج مردم. درباره کروبی برق خب به خیلی چیزا مربوط میشه. درباره الی گفت ما باید حواسمون جمع باشه. این جت خصوصی آمریکایی تو مهراب چشمش باز شد یارو. این جت خصوصی آمریکایی تو مهرآباد ان شاءالله 5 سال اصلا تمام میشه به طور کلی. گفت یک نفر
9000 میلیارد تومان پول مردم برداشت. این کراوات جدید من. اگر لازم بود دولت برای مردم توضیح میده. الان من نیازی نمیبینم. مقالات اکبر گنجی. داروهای ساخت داخلی افزایش نخواهد یافت. آقای روحانی گفت 20 میلیون بخاری رو تغییر خواهیم داد. مسجد دم تئاتر شهر. اشکالی نداره. ماتسراتی. بسته امنیت غذایی. گل دژاکه رو دیدی؟ شاهد تحولات بسیار خوبی خواهیم بود. کار جدید بیضایی. کمرشکن هست. مورد عجیب بنجامین باتن. دروغ. تدبیر. بدبین نیستم. درباره اتهام گفت ما باید حواسمون جمع باشه. وقتم شد. تشکر. اما آرزو میکنیم که بینندگان عزیز پاسخ تعدادی از سوالاتی که تونسته بودیم از طرف شما مطرح کنیم دریافت کرده باشید. مهمان این هفته شما آقای پرویز کاردان است. آقای کاردان سرور ماست. این هم بیوگرافی کوتاه ایشان به روایت پلیتیک. آقای کاردان خیلی خوش آمدین برنامه ما. تشکر میکنیم به پلیتیک. ما آقای صیاد آوردیم اینجا، فکر میکنم هر چی تو زندگیمون مدیون هر کسی هستیم ایشونه، ولی اگر اجازه بدید من به شما نشون بدم که آقای صیاد چی گفت به ما اینجا. این پلیتیک و اون شخصیت چجوری به ذهن شما رسید؟ اجازه بدین اول اشاره بکنم که این شخصیت سرکار استوار و همچنین این کلمه پلیتیک اینا ساخته من نبود، در واقع ابتکار پرویز کاردان بود. بله، ابتکار شما بود. بله، این چجوری؟ سرکار استوار اولین سریال ایرانی است که من از همون دوران نوجوانی که کار میکردم در وزارت فرهنگ و هنر برنامه داشتیم تئاتر در تلویزیونی که خصوصی بود، تلویزیونی که مرحوم ثابت درست کرد و هفته یک بار برنامه‌های تئاتر داشتیم و سریال‌های آمریکایی رو می‌آوردن دوبله می‌کردن و مردم خیلی علاقه‌مند بودن به این سریال‌ها. همیشه فکر می‌کردم که یک سریال ایرانی داشته باشیم و این کاراکتر سرکار استوار رو پیدا کردم از یک استواری که در جاده شیراز ماشینا رو کنترل میکرد. یعنی در جاده شیراز اتوبوسایی که از شیراز میآمد به طرف تهران در یک جایی به نام کهریزک، تا اونجا که یادمه کهریزک، آره، میستادن و یک سرکار استواری بود میومد به قیافه‌های همه نگاه میکرد که تریاک همراهشون باشه یا نه، به همه نگاه میکرد، یک نفر انتخاب میکرد، درست همون شخص چمدونشو میگشتن و چیزی داشت که و این از کاراکتر این خوشم اومد. پلیتیک چی؟ این پلیتیک از کجا اومد؟ لغت پلیتیک همیشه استعمال میشد برای کسانی که یک کار خاص میکردن برای اینکه چیزی رو کشف کنن. میگفتن پلیتیک زده. یعنی آمده یه پلیتیکی زده، یعنی یه کار سیاسی کرده، یه کار خاص کرده برای که بتونه. و این لغت گذاشتم توی دهان سرکار استوار. چیز منفی نیست معمولا. نه مثبت هم نیست. نه ولی میگه یه پلیتیک بزنیم، یعنی یه کاری انجام بدیم برای اینکه دزدو بگیریم، یه پلیتیک بزنیم. یعنی یه راهی پیدا بکنیم که این دزد اقرار کنه. شما خودتون میکنین پلیتیک میزنین؟ والا این روزا هممون تو زندگی مجبوریم گاهی اوقات پلیتیکی بزنیم. آخرین پلیتیکی زدین چی بود؟ آخرین پلیتیک این بود که بالاخره اومدیم اینجا پیش شما. بالاخره پلیتیک کار ما اینجا طنزه و خدمت شما شد کار شما هم سالها طنز بوده. کلا در مورد استفاده از طنز برای بیان یک موضوع، اون هم برای جامعه ایرانی، شما فکر می‌کنید چه حساسیت‌هایی وجود داره؟ چه چیزهایی هست که نمیشه رفت جلو دست نزد؟ من فکر می‌کنم که جامعه ایرانی و فرهنگ ایرانی از صدها سال پیش طنز رو داشته. عبید زاکانی بله همتراز حافظ بوده، یعنی زمان حافظ بوده. عبید زاکانی مال 700 سال پیشه و طنزی که امروز نگاه میکنیم میگه که یک نفر آمد پیش یه نفر گفتش که اسب داری به من قرض بدی؟ گفت دارم ولی سیاهه. گفت چه فرقی میکنه؟ گفت برای ندادن همین بهانه کافی است.
بنابراین طنزی رو که عبید داشته نگاه میکنیم که طنزی بسیار گاهی اوقات خیلی هم سکسی هست و اینا وجود داشته. خود سعدی هم کتابی داره با طنز که هیچ وقت چاپ نمیکنن. سعدی خیلی اون دیگه به ما مربوط نیست. دیگه شما تشخیص دادی، من در این مورد تشخیص ندادم. و بوده. متاسفانه طنز رو از زمان جنگ جهانی دوم که بعضی از چپی ها خواستن نفاق بندازن بین گروه های ایرانی، طنزی رو آوردن که طنز نبود، گاهی اوقات جنبه توهین داشت راجع به اقوام مختلفی که تو ایران هست. پس شما فکر میکنید اون جوکای ترکی رشتی اینا درست نیست، حساسیت ها اوناست؟ نه اونا رو طنز میدونید یا شما؟ اصلا طنز نیست. هزلی است که جز این که نفاق بندازه و جز این که یه دیر حقیر کنه چیز دیگه ای نیست. این طنز نیست. طنز چیه آقای کاردان؟ طنز یعنی نگاهی خیلی دقیق و جدی به یک مسئله خاص و بازگو کردن اون در نوعی که اثرگذار باشه، ظاهراً یک لبخند بیاره ولی افراد رو به فکرم واداره. آقای کاردان عزیز، شما کجا شروع کردین؟ بزرگتون عرض کنم که من اولا بیشتر تحصیلاتم تو نقاشی بوده و کارهای گرافیک و این حرفا، ولی یک موقعی ما شیرازی هستیم. من رفته بودم شیراز وقتی که 14-15 سالم بود و در یک مجلس شادمانی که یادم نیست به خاطر تولد بود یا به خاطر مسئله دیگری بود، یک دسته کارهایی رو که کارهای عروسکی میکردن آورده بودن اونجا در محله یهودی های شیراز. ببخشید یعنی خیمه شب بازی؟ بله. ببین خیمه شب بازی که در تهران بهش میگن خیمه شب بازی، در شیراز بهش میگن پهلوان کچلک. بله. یا بهش میگن جی جی وی جی. علت این که بهش میگن جی جی وی جی به خاطر اون سوتی است که تو دهنش میگذاره، کسی که ضرب میزنه. و پهلوان کچلک بهش میگن که فقط قصه پهلوان کچل اونجا اجرا میشه. یه پهلوانی که عاشق یه دختری شده منتها چون کچل دختره بهش نمیدن. بله. نه به سرتون نگاه نکنین، من ناراحت میشم. و بعد پهلوان کچلک رو دیدم اونجا، خیلی علاقه‌مند شدم، رفتم دنبالش، رفتم در محله کلیمیای شیراز. میدونین که بسیاری از هنرها مدیون بعضی از این اقلیت‌هایی است که نباید بگیم اقلیت، کسانی که مذهب دیگه داشتن تو ایران و تو شیراز بهترین موزیسین ها از اونجا اومدن و غیره. هنر مثلا عرق سگی و اینا، ارمنیا. آره اونا کارشون اتفاقا بهترین عرق بهش میگفتن در شیراز عرق دلی. چی میگفتن؟ عرق دلی. به اون پیتایی که توش بنزین میریزن میگفتن دلی تو شیراز. و عرق اون تو میخریدن از ما در حد 4 لیتری دیگه در همون حد. به هر حال رفتم اونجا و یه سری عکس گرفتم و مطالعه کردم روی این قضیه. آمدم یک مقاله نوشتم راجع به این موضوع و به پدرم گفت برو یه اداره هست به اسم هنرهای زیبا. رفتم اونجا و گفتم من راجع به این موضوع مطالعه کردم. یا آقایی بود مدیر کل بود، گفت ما از این کارا نمیخوایم. من اومدم تو راهرو برخورد کردم به آقای قد بلندی که خیلی بهش احترام میذاشتن. بعدها فهمیدم اسم ایشون آقای پهلبده. خب اون موقع رئیس وزارت فرهنگ و هنر بود. بهش گفتم من یه همچین مقاله دارم، گفت خیلی عالیه، شما برو، ما تازه 2 هفته است یک اداره درست کردیم به اسم اداره هنرهای دراماتیک. آقای دکتر مهدی فروغ یادش بخیر، استاد همه بود و اونجا بود. برو اونجا قسمت عروسکی هم هست. ما رفتیم اونجا آلوده شد. با عروسکی شروع کردیم، با کار عروسکی شروع کردیم ولی در اداره تئاتر دیگه. شما تو این کاری که کردین جناب کاردان کدومش بیشتر حال داده بهتون؟ از نمایشنامه هایی که بازی کردم در ایران، نمایشنامه چشم راه گودو مال ساموئل بکت رو با آقای صیاد و آقای رشیدی اینها بازی کردیم که برای من خاطره داره. ولادیمیر بازی کردین یا استراگان؟ نه خیر، بنده لاکی رو بازی کردم. لاکی رو بازی کردم. کی از ایران اومدین بیرون آقای کاردان؟ من 36 سال پیش. مفسد فی‌الارض بودین اومدین بیرون یا اینکه همینجوری؟ مفسد فی‌الارض نبودم، ولی یه روزی دوستانمون داشتن تلویزیون نگاه می‌کردن، همون ماه اول انقلاب. دیدن یک آخوندی آمد گفتش که این آدمایی مثل مراد برقی بودن که نگذاشتن مردم به مسجد برن. میگن مراد برقی وقتی که پخش میشد ترافیک تهران کم میشد، درسته؟ والا
شما میشنیدین چیزی؟ من دیدم. من حتی یک بار خودم آمدم از تلویزیون، برنامه پخش میشد، اتومبیلم خراب شد و هیچ تاکسی منو سوار نمیکرد. گفتم دارم میرم، باور کن دارم میرم دنبال مراد برقی. بالاخره یکیش گرفتم، گفتم من خودمم و آمد منو سوار کرد. اومدیم به خونه ما، اومد خونه ما راننده، با هم دیدیم سریال. مراد برقی اگه الان زنده بود آقای کاردان چی کار میکرد؟ بسیجی میشد مثلا؟ نه، به احتمال کارگر بود، به احتمال زیاد زندان بود. زندان بود؟ آره خیلی دهن گشادی داشت مثل من. نه به هر حال مثل هممون. آره. آقای کاردان به عنوان پیشکسوت ما، به عنوان استاد ما، اگر شما بخواید یه چیزی به من بگید که کار منو بهتر بکنه، یک انتقاد از من بکنید که کار من بهتر بشه، چیست؟ من خیال میکنم نسل جوانی که آمده باید از ما انتقاد بکنه. جوانها این روزها سر کارن و امید همه ما به این جوان هاست. همیشه این شعر معروف رو دارم که میگه من و نوبتم رسیده به آخر خط، نگاه دار جوانها بگو سوار شوند. خب برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. خیلی ممنون از اینکه تماشاگر این برنامه بودید. من ولی قبل از اینکه برم چیز خیلی کوتاه میتونم بگم، بعد برم، وقت داریم؟ بله. در گزارش جدید مؤسسه پژوهشی کاتو در آمریکا چند روز پیش در اومد، ایران در رتبه‌بندی جهانی شاخص فلاکت از میان 90 کشور جایگاه دوم رو گرفته. وزیر اقتصاد آقای روحانی هم آذر ماه گفته بود که شاخص فلاکت در ایران به بیش از 50% رسیده. این نشون میده که کیفیت زندگی مردم نسبت به کشورهای دیگه جهان در طی فقط 5 سال گذشته، آقا 5 سال 62 پله نزول کرده. این نشون میده که صدها میلیارد دلار پول نفت در سالهای گذشته دود شده رفته هوا. اونم با اینکه مثلا ایران دومین ذخایر نفتی و گازی جهان رو داره، یکی از غنی‌ترین کشورها به لحاظ منابع انسانی و طبیعی هست. اهمیت این عدد، این شاخص فلاکت، اینه که نشون میده جایگاه کشورها در دنیا چطوریه، از لحاظ اینکه چطوری حاکمانشون دارن بر کشورهاشون حکمرانی میکنن، برای بهتر کردن زندگی مردمشون چه تلاش‌هایی دارن میکنن و چگونه دارن تلاش میکنن. ایران در حالی این رتبه رو به دست آورده که مثل خیلی از کشورهای دیگه نیست که مثلا فقیر باشه، پول نداشته باشه، منابع نداشته باشه. اتفاقا همش هم داره، هم پول داره، هم ثروت داره، هم منابع داره و با همه اینها از لحاظ فلاکت یا بدبختی ساکنینش طبق آماری که این مؤسسه داده رتبه دوم دنیا رو داره. اینو من این هفته خوندم، گزارش مؤسسه کاتو آمریکا بود، توی وبسایت رادیو فردا هم هست، اگه دوست دارید برید بخونید. بر من جالب بود. اگر برای شما هم جالبه به من ایمیل بزنید یا به توییتر و فیسبوک من بیایید تا بیشتر راجبش با هم حرف بزنیم. ایمیل من هست farda@politik.tv. من کامبیز حسینی هستم و شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه و پلیتیک دیگه 10 شب تهران. هوای اون آقا بغل دستی تو داشته.